با درود دوستان عزیز، یک شعر را که هم شوخی است و هم جدی که این را بانو سعیده محمدین زاده نوشتگی است و با لهجه است. همین را برای شما میخوانم. اینجا گفتگوی تلفنی مهاجر با زنش، این به همه مهاجرانی که بار زندگی را میکشند و به خانه پول میفرستند دخل ندارد. برای آنهایی است که میروند و زنهای کلانسار را در روسیه به زنی گرفته دیگر یادی زن و فرزند خود نمی کنند. خوب بشنوید. زن: خیرت کند سعی مراد، ما را نمی کنی یاد، چند سال شد نمی آیی، خدا انصافت نداد. مرد: ای زنک جان السلام، نگو تو حرفای خام، تیز گپ زن چی می خواهی، پلان می شود تمام. زن: اونجا چی می فروشی، یا در فرما گوجوشی، وقتی ما پولت پرسم گوش میکنی خاموشی. مرد: ای زنک بیناکارم، ای همین کار بیزارم، پول مانا ندادیان در کیسه تین ندارم. زن: بچه ها کلان شدن، همه مکتب خان شدند، به آچه یاری رسان یک راحتی جان شدند. مرد: انا بیکن شکرانه، مکن هر خیل بهانه، آمدنم را زنک امسال خدا میدانه. زن: مردک میگم کم بخند، به تو نمیشوه پند، امروز میام یا پگه، تا کی تو میکنی فند. مرد: هوای اینجا سرد است، دلم هم پر از درد است، کسی که دروغ میگه به خدا که نامرد است. زن: چی به تو من داری، تو لب و دهن داری، خبر آمده اینجا میگن اونجا زن داری. نام زنت نتاشا یا ماریا یا داشا، خدا میگم که زن تا خاک سیاه بکشه. مرد: نه من تو من دارم، راست اینجا زن دارم، اینجا بی زن نمیشه، منم جان و تن دارم. یک بار بکن اندیشه، آخی بی زن نمیشه، اجاره پولی قیمت خواه کنم من در بیشه. زن: اینجا ما گشنه زار، تو باشی آغوش یار، کودکا پای لوچند، کاری تو اونجا شکار. مرد: همه در همین حاله، تاجیک به پر و باله، غم نخور ای زنک جان، زنم یک کلان ساله. میخورانه میپوشانه، ندارم غم خانه، به نزدیکی میآیم کرده یگان بهانه. زن: بازار تو در جوشه، کار تو عیش و نوشه، در پای بچهکات فقط یک قاقلوشه. دخترات فته میگن، کرته و لته میگن، مردک همسایه را یگان روز اته میگن. مرد: ای زنک نما باور، نگه کن خانه و در، امروز نه پگه میام، ما هم آخی شیر نر. رایی کنم پل خانه، گفتم ای سرشان مانه، محکم کردی آخی زلطه یک کرانه. گفت دامادی امکیم، دم تا بگی نشین جیم، رایی کن بانک ملی با طریق یونستریم. زن: من نمیدانم مردک، کارها را نکن بردک، رایی کن سم ندارم، در جیب یک تینی زردک. نه یک و دو میکنم، خود ما خوشرو میکنم، اگر امسال نیایی به خدا شو میکنم. خب دوستان عزیز، خوشحال و سربلند باشید.